وقت روایت صحیحه عبدالله بن سنان داره، حضرت صادق علیه السلام فرمودن به عبدالله بن سنان، روایت هم صحیح هست، سندش معتبر، هیچ شبه اشکالی نداره، فرمودن روز عاشورا که هیئت اصحاب المصائب باش. برای اصحاب المصائب مستحب که پا برهنه و بی ردا باشن. حضرت فرمودن تو هم روز عاشورا که هیئت اصحاب المصائب باش. یه روایت دیگه باز از حضرت صادق داره بلا رداء ولا حذاء،